خیلی عالی بود حقیقتش بخواید. خیلی سخته واقعا مثلا توی مقوله مهاجرت یه جایی رو پیدا بکنه آدم که بتونه بهش اعتماد بکنه، چون به هر حال همه این خبرهای خیلی نچندان جالب رو شنیدن که آره آقا جان به شما میگن که آقا خیلی خوبه فلانه، اونجا اتفاقا دنبال یه پادشاه میگردن با مشخصات تو، حالا اگه تو بیای اونجا که دیگه نون تو روغن و اینا. بعد حالا وسط های کار حالا یه جایی میگن نه نشد و فلان اینا. خیلی واقعا سخته، ما هم شنیده بودیم حقیقتش رو بخواید. موقعی هم که داشتیم میومدیم تحقیق آنچنانی نکردیم، من حتی یه دونه از این ویدیوها هم نگاه نکرده بودم اون موقع، ولی خیلی خوشحالم از اینکه این کار کردم و در ادامه مسیرم که انقدر همه چی واقعا تحت کنترل پیش میرفت و همه چیزایی که گفته میشد، یعنی ما فقط یه مرحله طول کشید تا بتونیم اعتماد کامل بکنیم. حالا شما خودتون مشاوره از نمازش رو میکشیدید، من همسرم باش اومده بودم خدمت شما، یادمه که یه سری چیزایی شما به من توضیح دادید و حالا یه سری بچه شاید نمیدونن، چون مرحله به مرحله وقتی کار رو داره انجام میشه توی اون پروسه، هر کسی حالا یه کاری رو انجام میده و خانم جزائری حالا با توجه به حالا اون تجربه‌ای که ما داشتیم شاید در هیته‌شون هم نبود، ولی مثلا اشاره می‌کردن که حالا اینجا هیته من نیست، ولی با توجه به چیزایی که دیدم مثلا این شکلی بوده و اینا. بعد تو اولین مرحله وقتی اون اتفاق افتاد، من دقیقاً یاد حرفاش رو افتادم که بعد همین قضیه ادامه پیدا می‌کرد تو مرحله بعدی. مثلا می‌رفتیم برای اسسمنت یه سری توضیحاتی می‌گرفتیم، یه پیش‌بینی‌هایی می‌شد، بعد می‌رفت جلوتر همونا اتفاق می‌افتاد. این نشون دهنده این که واقعاً شما تجربه‌تون، تیمتون خیلی تجربهش بالاست و این کار رو بارها انجام داده و دقیقاً شناخت داره از کاری که داره انجام میده و این خیلی چیز جالبی، کمتر پیدا میشه همچین چیزی حقیقتشو بخواید. من فقط بخوام یه مقایسه بکنم، چون من همه استرالیا رو هنوز نرفتم، یه بار فقط ملبورن رفتم یه دو هفته ای، اونم بابت کار و دوره و اینا بود. من حقیقتش تو همون دو هفته تصمیم گرفتم که بهترین شهر استرالیا به نظر من ادلید، و با توجه به افرادی که اینجا شناختم و استرالیایی هستن و صحبتشون رو میشنوم و تجربه‌ای که خودم به دست آوردم حالا در مقایسه با ملبورن و اینا، به نظرم ادلید بهترین شهر اینجاست. به لحاظ امکانات که چیزی کم نداره. من نمیدونم چرا این ذهنیت تو بعضیا هستش که مثلا فکر میکنن ممکنه امکانات کم باشه نسبت به شهری مثل ملبورن و اینا. نمیدونم چه امکاناتی دیگه واقعا احتیاجه دیگه. شما بیمارستان و نونبایی بربریه که مثلا حالا نون تازه بهتون بده هم هست دیگه، من از هر دو سر شما حساب کنید همه امکانات اینجا داره. من نمیدونم چه نفر باید بره ملبورن. به مراتب شهر تمیزتریه به نسبت شهر مثل ملبورن. ببینید اونجا جمعیتش بالاتر، مهاجراش هم بیشتر، سطح فرهنگی اوریجش میاد یه مقدار پایین‌تر. اولین کاری که من شروع کردم یه کار کژوال بود، یعنی کار همچین اتو کشیده ای نبود، ولی خب من خودم آدم فنی ام، همه کاری تقریبا تو ایران که بودم انجام میدادم. از حالا من رشتم الکترونیک بود، ولی قبل از این که بخوام یه مثلا فارغ التحصیل رشته الکترونیک باشم برخواری میکردم، در حین همون برخواری مثلا با چوب و اینا خیلی بازی میکردم، با رنگ و اینا خیلی بازی میکردم. این کارخونه ای هم که من اولش رفتم سر کار، حالا این توی رزومم حالا اون شیء کوچولو راجع به مثلا نقاشی و نجاری و نمیدونم این چیزها مثلا این چیزهایی نوشته بودم، دیدم یک آگهی واسه کار توی کار لیبر به حساب میومد توی یه فکتوری بودش که کار رنگ و اینا انجام میده، یعنی از تجهیزات و ماشین آلات کشاورزی مراقبت میکردن از سطوحشون. میومد اونجا یه کوره ای داشتن، حالا بدنه اون محصول با سنباده و اینا مثلا تحت حالا مراقبت قرار میگرفت و رنگ و کوره و خوش میشد و میومد بیرون. از این داستانات ما تو همه این مرحله شرکت داشتیم و یه کار فنی به حساب میومد، کار سختی بودش، ولی خب به راحتی اینجور کارا رو میشه آدم پیدا بکنه، به خصوص چون کار اول اینجا پیدا کردن سخته، شما بک‌گراندی نداری، اینا رفرنسی ندارن که بتونن استعلامی بگیرن بدونن چه جور آدمی قرار بیاد براشون کار بکنه، مرتب است، منظم است، چه جور آدمیه و اینا. آدم باید یه مقدار انتخاب خودشو باز بذاره که بتونه شغل بگیره و اون شغل اول قسم سخت‌تره. من تو پیش پیدا کردم، خیلی هم آسون بود، یعنی از اول تا آخر پروسه استخدام این کار 20 دقیقه بیشتر طول نکشید. بسیار عالی. چقدر این کار رو ادامه دادید؟ یعنی چه مدتی مشغول بودید؟
فکر میکنم 7 یا 8 هفته. آره 8 هفته. آره. بعد بعدش دیگه ادامه ندادم باشون. آماده کردم خودم رو یواش یواش برای رفتن سراغ شغل تخصصی. اینجا یه مقدار اینا لهجهشون متفاوته و فقط هم لهجه متفاوت مخصوص اون افراد استرالیایی که اینجا زندگی میکنن و خونهشونه نیست. شما هر جایی بری بخوای کار بکنی تو استرالیا، یه سری همکارای استرالیایی داری و یه سری افراد بومی که نیستن، حالا مثلا از چین اومده، از هند اومده، این دیگه لهجه خاص خودش رو داره و توانایی مثلا زبانش باز محدوده. میدونید این که شما بتونی بری توی کار کژوال کار بکنی به جای اینکه یه نفر بخواد یه چیز پیچیده ای رو بهت بگه، حالا با اون لهجه و اون سرعت خودش که هیچ وقت تغییر نمیکنه، نمیدونم چرا، حتی واسه خودشون هم سواله که چرا این اتفاق نمیفته. بهتره که لااقل اون چیزی که داره با اون سرعت و اون لهجه گفته میشه حداقلش راجع به یه چیز ساده باشه که آقا مثلا اونو بیار یا اینو ببر یا اینو بلند کن یا مثلا این کارو انجام بده، این یه چیز ساده و تخصصی نباشه، خیلی جزئیات نداشته باشه. و از دست دادن اون کار از طرفی خیلی دردآور نخواهد بود، یعنی شما خیلی راحت میتونی برید دنبال یه کار کژوال دیگه. موقعی که میری کار دائمتو میگیری و خیلی کار خیلی مهمم است و سختم به دست میاد، این تجربه به درد میخوره. لااقل با اون سلسله مراتبش آشنا میشی، با نحوه برخورد با مشتری آشنا میشی، با همکار آشنا میشی، نحوه برخوردش و ایناش خیلی مهمه، خیلی کمک میکنه. توصیه میکنم که حتما دوستان تشریف میارن، حالا با هر سطحی از زبان که هستن، به خصوص اگه احساس میکنن لیسنینگشون ضعیف‌تر از مهارت‌های دیگه‌شونه یا جزء ضعیفاتونه، حداقل حتما با کار کژوال شروع بکنن. خیلی مهمه که با کار کژوال شروع بکنن. حالا ایشالله در ادامه میرن دنبال کار تخصصیشون و اون وقت متوجه میشن که اون بحث تخصصی چقدر سخت‌تر انتقال اون اطلاعات از مشتری به شما یا از شما به مشتری. من زبانم بد نیست، حداقل لیسنینگم هیچ وقت من نقطه ضعفم نبوده، یعنی بهترین مهارت من تو زبان لیسنینگ. من آیلتس آکادمیکو لیسنینگشو 8.5 راحت میگرفتم، یعنی اون 8.5 هم اون نیمش هم به خاطر یک یا دو غلط املایی بود، همیشه این شکلی بودش. ولی وقتی اومدم اینجا بازم توی این که مثلا یه بحث سنگین فنی رو بخواد طرف مشتری به من انتقال بده که بعد من میخوام تازه ببینم درد دستگاهش چیه بتونم برطرف بکنم، واقعا سخته. درسته. اون کجوال خیلی کمک میکنه اینجا بایدم. توی شغل جدیدم من کارم الان تعمیر دستگاه سورتر هستش. من کارم توی ایران تعمیر ATM بود، یه دستگاهی بود که با اسکناس سر کار داشت و اینا، حالا مشتری در مقابل دستگاه قرار میگرفت. دستگاه سورتر حالا یه دستگاهیه که خیلی بزرگتر از یه ATMه، البته میتونه مدل دسکتاپ هم داشته باشه، اما اینایی که من ازشون نگهداری میکنم دستگاه بزرگی هستن که برای انجام کارهای خیلی سنگینی طراحی شدن و توی یک خزانه های ادلید هستش، مثلا دو تا دستگاه هستشون. من کارم تعمیر و نگهداری این دستگاه است. نیازی نبود که سرتیفیکیتی داشته باشم، منتها پروسه استخدامش هم طولانی بود هم یه مقدار خیلی جزئیات داشت. ما آگهیشون رو که دیدم فقط یه رزومه فرستادم، یه سری مدارکی که تو رزومم اشاره کرده بودم ضمیمه کردم و ارسال کردم. بعد اینکه توجهشون رو جلب کرد یه ایمیلی به من دادن، گفتن این امتحان و ورودی شرکتمونه، تو شرکت بکن و اینا، بالا مرحله بعدی ببین چی میشه. امتحانش امتحان آسونی نمیشه بگیم بود، چون من برد جایی که مثلا واقعا یادم نمیاد، برده بود من 10-15 سال قبل که تو دانشگاه مثلا زبان سی خونده بودم. ناچار شدم برم فکر کنم دوباره تو گوگل ببینم این چجوریه اون چجوریه. یه 5-6 دفعه بود که همه سوالش هم 4 گزینه ای بودش. اونو که انجام دادم و اینا حالا توجهشون جلب شد. سوپروایزر استرالیا توی شرکت بین‌المللی چیز کردش، تماس گرفت و گفت ما میخوایم حالا این پروسه اپلیکیشن شما رو ببریم بذار جلوتر و اینا. یه مصاحبه فردی با من ترتیب داد فقط، یعنی من با اون سوپروایزر. بعد اون گفتش حالا من باید تصمیم گیری بکنم و بهت اطلاع میدم. چند روز بعد دوباره ایمیل زد که من میخوام تو با تیممونم مثلا مصاحبه بشی، حالا اعضای تیم هر کدومشون ممکنه سوالایی داشته باشن که ازت بپرسن.
اون اتفاق حالا چند روز بعدش افتاد دوباره. بعد اینا یه نماینده ای رو ارسال کردن عدلی، چون این شرکت ما بیسش تو ملبورنه، اینا از اونجا بردی رو فرستادن عدلی که بیاد. حالا رفتیم توی کافی شاپی یه مصاحبه حضوری هم با اون کردم، تقریبا 3 ساعت هم طول کشید. بعد حالا بیشتر این حرفا دیگه از حالت فنی خارج شده بود، یعنی مثلا بهتون بگم داشت 3 ساعت از من میپرسید که تو چی بارته، یا مثلا فنی چقدر بلدی، یا مثلا اینا رو از کجا بلد شدی اومدی این جواب سوالای ما رو ده. نه اینجوری نبود، داشت از شرکتشون میگفت و اینکه تو داری میای اینجا حالا با این حقوق اینجوری. خیلی آدم معقول و مهربونی هم بودش که یه 2 ساعت طول کشید. بعد دوباره رفت و دوباره با تیمشون مصاحبه کردیم، بعد دیگه رسید به قرارداد و دیگه رفتم دوره دیدم و بعد که دیگه اینجا رو تحویل گرفتیم و کارو شروع کردیم. 3 ماه هم پروبیشن داره. ترسناکترین چیز اینجا به نظر من خونه است، چون اینجا بزرگترین هزینه‌ای که شما یعنی از اون حساب حقوقت خارج میشه برای خونه میره و پیدا کردنش هم کار سختیه، ولی میتونی شانس داشته باشی و قصر در بری. ما شانس داشتیم و قصر در رفتیم، ولی آخراش این اتفاق افتاد. یعنی ما میتونستیم خوش شانس در از این باشیم و ما اولی که اومدیم این اتفاق میفته، چون دیدم که این اتفاق برای کسی افتاده بودش. خیلی مهمه که توی خونه پیدا کردن طرف که حالا داره تازه میاد آمادگی اینه داشته باشه که یه چند ماهی از جیب بخوره، یا آمادگی اینو داشته باشه که حداقل اگر یه همچین شرایطی پیش اومد براش مهیا باشه. و در حالا این مدتی که هستش بتونه حالا برای خونه گرفتن اقدام بکنه و انتظارش هم باید جوری باشه که جور در بیاد. اینجا امتیاز بر اساس امتیاز هستش، اپلیکیشن ها رو بررسی میکنن. گواهینامه رانندگی بالاترین امتیاز رو داره، فکر کنم 40 امتیاز داره، و شما اگه امتیازت به 100 نرسه از اپلیکیشن قبول نمیشه، مگر اینکه برای اون ملک کسی شرکت نکرده باشه که بخواد تا اون امتیاز رفته باشه. من اینم میدونم که مثلا اینا ترجیح میدن خونه خالی باشه تا اینکه به هر امتیاز پایین مثلا داده بشه، ولی بازم همه شانسیه. ما مورد داشتیم که طرف گواهینامه نداشته، شغل دائم نداشته و به قولی امنیتی به اون شکل نداشته، استیبل نبوده وضعیتش، ولی با این حال خونه بهش کرایه دادن. خیلی هم سریع این اتفاق افتاده، طرف مثلا 20 روز 25 روز اومده خونه گرفته. خیلی کار سختیه، ولی خب باید اکتیو باشه آدم بتونه مثلا بره اینجا. باید حتما اینسپکت بکنی خونه رو، تو بده خونه رو کرایه بخوان حالا در آینده بدن یا نه، حتما باید خونه رو اینسپکت بکنه طرف. همین اینسپکت کردن زمان میخواد، هی باید بری بیای. اگه شغل داشته باشی شغل دست و پاتو میبنده، فکر کن تازه رفتی سر کار، چالش داری بابت زبان و این روزای اول شغل، حتی تو ایران هم خیلی استرس داست. شما فکر کن حالا این وسط هی هم میخوای بگی آقا من مرخصی میخوام برم فلان جا خونه اینسپکت بکنم، خیلی چیز میشه. بخاطر اینه که میگم یه چند ماهی آدم باید مثلا این آمادگی داشته باشه که از جیب بخوره. مثل من نه، اما اول بره سر کار بعد کاره نذاره که تو بری یه خونه اینسپکت بکنی، سخت. اینجوری خیلی سخت میشه.